انقلاب صنعتی و شدت گرفتن فعالیت‌های توسعه‌ای انسان، روند انقراض گونه‌ها که به صورت طبیعی و بر حسب قوانین حاکم بر طبیعت طی میلیون‌ها سال شکل گرفته بود، دچار تغییراتی شد. انسان با تبدیل طبیعت به مزارع و کارخانجات و شهرها، روز به روز عرصه را بر زیستمندان دیگر زمین تنگ کرد و آنها را با سرعتی بسیار بیشتر از قبل به سمت پرتگاه انقراض سوق داد. کشور ما ایران نیز از اثرات صنعتی شدن در امان نبود و کابوس انقراض گریبانگیر گونه‌های طبیعت ایران نیز شد. در 3 دهه اخیر که شیر ایرانی و ببر مازندران به کلی در کشورمان از بین رفتند، یوزپلنگ سریع‌ترین دونده خشکی نیز مسیری پر تلاطم را برای نجات از انقراض طی نموده. در تمام قاره کهن ناپدید شده و امروز تنها در کشور ما ایران یافت می شود. در دهه‌های گذشته به مرور اثر انسان مدرن بر زمین مورد توجه قرار گرفت و در گوشه و کنار جهان گروه‌های مردمی و سازمان‌های مردم نهاد کوشیدند که تا حد امکان سدی در برابر این اثرات برای حفاظت از طبیعت ایجاد کنند. انجمن یوزپلنگ ایرانی در سال 1380 به عنوان یک مؤسسه غیر انتفاعی و مردم نهاد تأسیس شد تا برای حفظ یوزپلنگ این گونه ارزشمند تلاش کنند. از آن زمان تا امروز صدها تن به عنوان کارشناس، داوطلب و یا حامی در طول 20 سال کنار یکدیگر دست به دست هم دادند تا سرنوشت این گربه‌سان زیبای کویرهای ایران را تغییر دهند. اگرچه در برهه‌های انجمن علاوه بر یوزپلنگ بر روی دیگر گوشتخواران کشور همچون کفتار، گرگ، پلنگ و سیاهگوش نیز پژوهش کرده است، اما حفظ یوزپلنگ همواره یگانه هدف انجمن در طول این سالها بوده است. به دلیل اهمیت بحث آموزش در تغییر نگرش و رفتار نسبت به حفظ حیات وحش، آموزش توامان شهرنشینان و جوامع بومی از اولین گام‌های انجمن برای بهبود وضعیت یوزپلنگ در دهه 80 بود. اسمش چی بود؟ یوزپلنگ. این کوهه. غذا چی میکنه؟ خرگوشا. خرگوشا قیافش چی جوریه؟ خالای سیاه. توی نمایش چی میگفت؟ دیگه چی داشت؟ میگفت که اصلا شکارچا غذاهای یوزپلنگ نیستن. خود انسان رفته کشاورزی کنه وقتی آب نباشه، این چیزی نداره که بره خوردن. همزمان پژوهش‌هایی بر روی وضعیت یوزپلنگ و دیگر گوشتخواران بزرگ جثه آغاز شد. نقطه عطف فعالیت‌های انجمن اما به ابتدای دهه 90 برمیگردد، زمانی که تمامی منابع مالی و انسانی انجمن بسیج شده تا پاسخ به سؤالی مهم برای حیات وحش را بیابد. واقعاً چند یوزپلنگ آسیایی در ایران داریم؟
مدت 5 سال و در 3 فاز مجزا 11 منطقه در استانهای یزد، خراسان جنوبی، کرمان، اصفهان و خراسان شمالی با حدود 100 دوربین مورد پایش و ارزیابی قرار گرفتند. نتیجه شوک بزرگی به همراه داشت. گزارش پایانی این مطالعه نگاه به وضعیت یوزپلنگ را برای همیشه در کشور دستخوش تغییر کرد و زنگ خطر را به صدا درآورد. در حالی که تا پیش از آن زمان تصور می‌شد که دست کم 100 یوزپلنگ در ایران باقی مانده است، اما نتایج نشان داد که در خوشبینانه‌ترین حالت کمتر از 50 یوزپلنگ در کشور باقی است. اینجا هم راحت هست. دیگه این سر وای میسه احتمالاً یه سری به چرخونه نگاه بکنه. ما اونجا احتمالاً توقف داریم. خیلی مسیر خوبیه اینجا بچه‌ها. از آن روز انجمن تمرکز و توان حداکثری خود را بر روی حفاظت مستقیم از زیستگاه‌های یوزپلنگ قرار داد تا گام‌های جدی‌تر در توقف روند انقراض این گونه بردارند. استخدام محیطبان جدید، تعمیر موتورسیکلت و خودروهای گشت زنی، بهبود و تقویت منابع آبی، خروج دام اهلی از مراتع، خرید تجهیزات برای محیطبانان و بسیاری از اقدامات دیگر از جمله فعالیت‌هایی بود که در این سالها انجمن برای بهبود شرایط حفاظتی زیستگاه‌های یوزپلنگ به صورت مستمر در برنامه کاری خود داشته است. تجربه اندوخته شده طی این 20 سال که در نتیجه حضور مستمر در زیستگاه‌های یوزپلنگ و لمس شرایط به صورت مستقیم، ارتباط با بخش دولتی، جوامع محلی و سازمان‌های بین‌المللی به دست آمده، انجمن یوزپلنگ ایرانی را به سازمانی بالغ در حوزه فعالیت‌های مردم نهاد حفاظت از طبیعت ایران تبدیل نموده است. یوزپلنگ آسیایی در سال 1394 رکورد بزرگترین مهاجرتش را شکست. 215 کیلومتر در دل کویر. اگر غافل بشیم مجبور میشیم اسم یوزپلنگ رو بعد از شیر و ببر بیاریم. عبور از بحران‌های سیاسی، اقتصادی و اجتماعی مختلف در این 2 دهه انجمن را به یک نهاد مدنی شاخص در کشور تبدیل کرده که نه تنها تمامی این طوفان‌ها را پشت سر نهاده، بلکه رشد یافته و دامنه فعالیت‌های خود را نیز افزایش داده است. امروز ما باور داریم سرنوشت و بقای یوزپلنگ آسیایی همچنان در دست ما ایرانیان است و انجمن به عنوان قدیمی ترین نهاد مردمی حافظ حیات وحش تا آخرین لحظه تمام توان خود را برای تغییر سرنوشت یوزپلنگ ایرانی به کار خواهد بست. غروب یوزپلنگ آسیایی هر روز نزدیکتر می شود. موافق نیستم. داریم تلاش میکنیم که این اتفاق نیفته و هر روز از این جمله بیشتر فاصله بگیریم. این روز را بدون شک مدیون از خودگذشتگی‌ها و حمایت‌های مستقیم و غیر مستقیم اعضای بیشماری از داوطلبان و حامیان خود هستیم. بدون پشتوانه مردمی انجمن هیچگاه قادر نبود تمامی این بحران‌ها را از سر گذرانده و پس از 2 دهه همچنان پیشگام حفاظت از یوزپلنگ ایرانی باشد.